سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. یک مثال خواهد شیست این با دو شکل میدیم، یا به شکل گرید یا به شکل نو. اولا بیتک کنیم هم بوده یکی شکل ما کس و نظر به اون شکل که داریم صحیح است. فاصله ما 4 متر فامیتر کدیم استفاده صفری شکل میکنیم تا با 4 اسکیپ میکنیم از تمام میکنیم. صرف یک گادر داریم شکل ما ترسیم حالا باشیم میگیم که این گرید آف و اینجا کسی را فرند میگیم شکل جیومتری گادر ما ترسیم شد. خب بازی اتفاق میکنیم. اتکاس کجا دارم که در جنرال نیم از جنرال در سپورت. در سپورت که بس میگیم که کریت. در کریت ما میگیم برش که پین سپورت. در اینجا کس اتکای مختلف نظر به این سوال کس میگه یک اتکای ساکن کرده و دیگه اتکای متحرک. و اتکای ساکن کس میگه پین که در پین کس خودش هم در کدام محورا و در کدام چیکه مانی داره در کدام رو خودش سرگی است. این باش میگیم که ات. اگر بخوایم که اتکای رولر رو وضع کنیم اکتیویت میگیم اکتیویت باش میگیم که فیکس بد یعنی که سخت باشه اما اینجا داریم بودن ریلیز یعنی با کدام جهت این آزاد است. و نظر به سوال ما هست اگر ما کوردینات سیستم ما بهش کنیم به اینجا و اینجا در محور وای کس ما مانع داریم سیست دیگه کلش آزاد است. پس اینه باش میگیم که fx هم ریلیز کو fz هم ریلیز کو mx هم ریلیز کو my هم ریلیز کو و mz هم ریلیز کو. باز باش میگیم که ات باز ایره کس ایره ما با 4 شکل میتونیم که اساین کنیم بالای از این گادر کنیم. اول کس به شکل assign to selected node سلکت میکنیم باش میگیم که assign با کدام شکل با این شکل که کرسر نود خود گرفتیم اما برامون نود نشان نمیده. با خاطر اینکه ما نود ببینیم رایت کلیک میکنیم استراکچر دیاگرام در لیبلز میگیم در لیبل باش میگیم که نود نمبر و نود پوینت برام مشخص کنیم. باز از اون اپلای اوکی سعی که آل هم نود برام مشخص کرد و هم نمبرش. اگر ما میخوایم که اتکای ساکن در اینجا وارد کنیم همین نود سلکت میکنیم سعی کنیم ایال آن شد. نال باش میگیم که سپورت پین انتخاب کنیم اینجا باش میگیم که selected node اینجا باش میگیم که assign و یک yes سلکت دیگه همون نود برای ما اتفاق پین همونجا برای ما چی شد assign شد یا allow شد. و اگر خواسته باشیم که به شکل چی وضع کنیم assign فرض مثال این اردوی اتکای موقع است اتکای پین است. اگر اردوی شما بخوایم که در عین وقت assign مثلا چندین اتکال داریم کلش یک نواخت است به خاطر از آسانی کار میگه اساین تو دیو هر چی که نودایی که برای ما مشخص معلوم میشه در اونجا اساین کن یک اساین بگین یس در دیش براتون پین سپورت کنترل زد کس اندون و اگر بگین که یوز کرسر تو اساین توسط کرسر ما خود میفهمیم کجا علاوه کنیم یوز کرسر میگیریم اساین انتخاب میکنیم اینجا بالای زمین هر اتکایی که شما کار دارین که علاوه کنیم کلیک میکنیم اون براتون علاوه و دیگه کسی داریم که assign to edit list. assign to edit list مطلب چیست؟ نظر به مشخص نقطه نود نمبرش یا نشته میکنیم و اساس از اون علاوه فرض مثال است این کدام نود است؟ یک و این کدام نود است؟ دو. ما میگیم که بالای نود دو علاوه کنیم assign to و اگر بگیم که بالای هر دو نود علاوه شود بالای هر دو نود علاوه شد وجه میکنیم که اگر بخوایم که صرف بالای هر دوش بیاییم که بس میگیم یک کاما اسپیس دو یک کاما اسپیس دو اگر دیگه بود باز کاما اسپیس سه کاما اسپیس چار اما نودش مشخص به ترتیب نشان
حالا فرضاً دو نود داریم، 1,2 1,3 دو میتونه باشه. حالا باشه انتخاب میکنیم باشه اینکه از ساین ها 1,3 دو اصلا دردش اصلا باید دیگه کنال نظر به سوال خود میاییم ارتکای پن هم با شکل شما میاد مثلا دوز کسر انتخاب یه رفت اصلا اینجا کلیک میکنیم باز میاییم سپورت دولار انتخاب میکنیم بالای اینجا کلیک میکنیم اسکیپ میکنیم از تمام این شد مدلینگ و شکلش شکل میشه این حال میاییم سر لودینگ در لودینگ میاییم بالای لود اند دفینیشن بالای لود اند دفینیشن که باش میاییم که ات پیش از ات که باش میاییم که نیو جو باش میاییم در لود کیس در لود کیس امی بار ما میاییم نویت انتخاب باش میاییم که دیت لود است اینجا باش میاییم که مثلا دیت لود بعد از اون ات میکنیم و ایره روز باز دیت لود انتخاب میکنیم باش میاییم که ات اینجا که یک از پوینت لود است یا کانسنتریتد فورس است اینجا که ما در ممبر لود ممبر لود اینجا باش میاییم که کانسنتریتد فورس اینا اینجا سه که ما که پی داریم که یک داریم دو داریم x y z لوکال و این جی مونه گلوبال اینا پوینت لود ما است جهت از پوینت لود مخالف جهت مثبت صافی است به طرف بالا و جهت به طرف پایین است باش میگیم که منفی 8 اینی فاصله اول که از یک فاصله که است از میگه شروع منبرتان چقدر فاصله داره چقدر است 2 متر و اگر این به شکلی اگر استیل دیزاین باشه اگر در بالای میوه خود سامان نکنه باشه اسنتریسیتی داشته باشه باز میتونیم که هم باشه دیدو باشه و اینجا اگر شکل ما با شکل مایل باشه و خود سیستم آکاس که یک نظر با خود شکل لوکال اکسس داره و یک گلوبال اکسس که نظر با خود جاذبه زمین است که اگر یک میلی ما به این شکل باشه این لوکال اکسسی به این شکل است اما گلوبال اکسسی به میشه این الان میبینید خب این فرق نمیکنه این به شکل موازی با مستوی فقط فرق نمیکنه رو باز هم میگه نظر به کدام محور فوق قرار دارن جوای قرار دارن باز از باش میگیم که ات باز نظر به سوال صرف یک نود است اینو میگیریم کلیک این اون طریقی که براتون داول گفتم در سپورت اینجا هم طریقه اپلای کردن یا آسان کردن اینجا همین طریقه است فرض کنید باش میگیم که یوز کرسر پلاس یا باش آسان باش میگیم که یا یوز کرسر میگیریم کلیک میگیریم آسان میگیم بالای زمین میله کلیک بالای زمین اسکیپ میگیریم از تمام میریم اینجا بار واسه خب قیمت برنامه رایت کلیک میکنیم استراکچر دیاگرامز میایم اینجا در لیبلز میایم در لیبل باش میگیم که لود ولیوز اینه چک میکنیم و اگر شارکت کار داریم باز دیگه هر دفعه نمیایم صرف باش میگیم shift v you second for quick access to the labels using keyboard hotkeys press shift plus باز در مقابل هر کدام از این چیز شارکت مثلا به خاطر لود ولیوز باز صرف shift v میگیم باز هم برام نشان اینجا بیایم بالا اینجا باش میگه لوز نشان میده باز هم نشان میده باز این بالا این میگه اسکیل با خاطر این پوینت فورس مقیاسش بزرگ میکنه فرض مثال 3 میسازیم یا 2 میسازیم یا 3 میسازیم میگیم که اپلای اوکی باز هم نشان اینو میگیریم در پوینت فورس که باش میگیم که 20 اپلای حالا چک برام اصلا به طرف خب این شکل بود انالایز با شکل بود که شکل ما دوست مدلینگ ما تکنیک میشه خصوصا حال فعلا یک مقطع اختیاری برش مشخص این حتمی است صرف مقطع انتخاب میکنیم خب وزنش در انالایز حساب نمیکنه اون که از کجا حساب میشه بزرگ پاسان میکنه این شما میتونید وقتی که در انالایز که حساب نشه شما میتونید که از مقطع استیل استفاده کنیم و هم از کانکریت اگر از مقطع فلزی کار داریم یا استیل این استفاده میکنیم سیکشن دیتابیس بالا ایزی کلیک میکنیم نظر به هر کد
اما از کدام مقاطعی که استفاده میشه میتونیم که استفاده کنیم. اگر دبل شیپ است، اگر ان شیپ است، اگر اس شیپ است، کلش نظر به اون قوانینی که هست اینجا بر ما جای به جای شده. فرض مثلا اگر ما بگیم دبل شیپ هم که مقطع اختیاری انتخاب کنیم اد باز رو اد کنیم اینجا بر ما میاد. اگر بخواهیم که این بالای زو اساین کنیم باش میگیم که اساین بالای زو کلیک باز زو اساین کنیم. شکل مدلینگ ما دیگه مکمل شد که مکمل شد. اینجا بالای زو میایم در قسمت آخر انالایز پرینت اینجا برش میگیم. اینجا برش میگیم که اد باز ازی کلوز بازی پس بالای انالایز رن انالایز برش میگیم که یس که سیوش میکنه. بازی که اینجا برش میگیم که زیرو ایررز و زیرو وارنینگ نالی انالایز. اینجا آپشن داره براتون میگه اگر شما بخواید که عکس العمل و شیر فورس رو چک کنیم یه میگه go to post processing mode اینجا اوکی میکنیم. داخل همون باید که باید انتخاب کنیم که بار با اساس چی اسمون انتخاب میکنیم اپلای میکنیم اوکی میکنیم. بازی که اگر بخواید که عکس العمل رو ببینید اینجا میگه چارتون چارت. اگر بخواید که دیسپلیس کپیش دیسپلیسمنت دبیم گراف شکل ببینید اینی که از شکل دیاگرام مومنت شد قیمت براتون نشان نمیده. اگر بخواید که قیمت رو ببینید ریزالت میرین ویو ولیوز در بندینگ مومنت بس میگه که ماکسیمم مومنت تمام نشان اینوتیت کلوز اش چون بیاد. و اگر خواسته باشین که مثلا دیگه شکلش ببینیم در گراف این طرف باز اینجا هم میتونید ببینید یاشتون و اینجا که این یک قسمت واسطی رو براتون با شکل چی نشان میلان داره. و اگر خواسته باشین که بهش نشان نده باز میتونید که از لود استفاده کنید رو بود کار. ولی اگر پس بیم مثلا در اینجا دبین بین اگر بخواین که مثلا شیر فورس شد اینجا ببینید اینجا میگه شیر وای شیر فورس. اگر بخواین که بندینگ مومنت براتون نشان نده امزایت آف شیر فورس اینجا براتون نشان. و اگر بخواین که قیمتایی رو ببینید باز هم در ویو ولیوز میرین اینجا برش چی انتخاب میکنیم اینجا برش شیر مکس انتخاب میکنیم اینو که 4 یا اون قسمت این شکل امپلان بخاطر اینجا که در این نقطه که است از اثر دو قوت است. این دو قوت است مسئله کنید در این نقطه که است از بین یعنی چهار تون مثبت که چهار تون منفی در هر نقطه که دیگه تکر کنه میره تا که برش شد. چرا که نقطه که دو نوع چی مخالف با هم دیگه کش میشه اون نقطه است که کٹ میشه. این مهم است این بالا باشه این بالا باشه. این نقطه است که تقدیر است نقطه است که برش میکنه. باز بخاطر از این نقطه برای ما به این شکل شامل میکنید در این دو نقطه یا کاتگوری تقدیر میشه تا که کٹ میشه. و اینه که ما با کاتگوری تست یا دستم یا که انالایز میکنید با ما مستقیم میگیرید. چرا اگر مطالبه پیش ما باشیم وقتی که شیر فورس بار منتشر رو که ما میبینیم وقتی که کار کنیم از اون دیاگرام دوایی شکل میاد خطی میاد که خطی هم این به این معنی داره که فرض مثال این یک باشه مثلا این 4 تن یا 5 تن یا 4 تن یا 6 تن این بار منتشر در هر نقطه که میکنه تخریب کنه که تخریب که در این نقطه عین مثال ما اینجا میکنه 4 متر تکلیف کنه که از 5 میلیارد بیاکتیوی خدا انسان میکنه و تخریب و خاطر اون کارو ما رقم کنه. اگر بخوایم که رقم نیم رقم رو مثلا دونان گرفته دیگه چرا دیگه تو فکر میشه مارکی یا ببین نمیگیم که اصلا دیگه دیگه کنسپت دیگه اگر بخوایم که رقم که شما میگید پول رقم رو نشون بدید با مشکل میشه. دیگه چی است؟ باز اگر خواسته باشه که در نودای مشخص اینجا شیر فورس یا رو ببینید باز کلش رو شما اینجا مشخص کرده که مثلا در نود اینجا کلش رو براتون گفته که مثلا در نود 1 اینجا سیپ اینجا براتون سلکت میکنم نود سیسته اینجا 8 تون اینجا 4 تون اینجا کلش رو براتون قیمت ها رو براتون مشخص و اینی بود انالایز